پدر مادر پر و بالم شماید، تمام بخت و اقبالم شماید. السلام علیکم بیننده های عزیزی ما، السلام علیکم رفقانی که همراهی ما هستند. صحت هستید؟ خوب هستید؟ من امروز آمدیم به دهه همیشه بهار به همسایه خود برای تبریک کردن پدر و مادر عزیز که امروز هر دوی آنها جشن زادروز دارند، جشن مولود دارند. امروز از نام فرزندان به خانواده اسمت الله عمک و البته اسمت الله عمک را، عبادت خاله را در این روز خورسندی مولود خجستشان تبریک میکنیم. یک جهان آن لحظه های خورسندی را پیشکش شما میکنیم. با ما باشید با شبکه شهنام. مهربان، السلام علیکم زنهای زیبای میرانقل و سمرقند زمین. من امروز ما کوفته یافتیم که در این خاندان، در خانواده اسمت الله عمک یک روزی خورسندی بوده است. امروز در این خاندان جشن زادروز، هم روزی خورسندی پدر هم روزی خورسندی مادر مهربان خاندان را جشن گرفته ایستاده بودیم. البته حاضر یک تا بملال باشیم، آنها همینجا باشن. اسمت الله عمک و عبادت خاله را تا خرسنگ میزنیم و نظر تکلیف میکنیم. مرحبا مرحبا مرحبا. السلام علیکم. من عمک جان از این طرف زم کنید، از این طرف مادر مهربان کنی شما. حالی حیرانه سورپریز بودگش معلوم. السلام علیکم. خاله جان عزیز، امروز ما ناایان همچه سورپریز آمدیم در خاندان شما مهمان شدیم. امروز فهمیدیم که در این خاندان اسمت الله عمک عبادت خاله جشن زادروز بوده است. در این فصل زمستان با یک گرمی زیباگین خاندان را نور میبخشیدگی انسانها، آفتاب درخشان خاندان، شاهستان طلایی فرزندان، دعاگوی همین فرزندان پدر مادر عزیز امروز مولود خجسته دارند. امروز اسمت الله عمک چند ساله شدیم؟ 65 ساله. نه حالا 25 بید 18 ساله. مادر جان چه حالی 17 ساله می؟ حالی نوجوان و برنادید. الهی انم خیلی سلامتیات ما چشم نرسد. حاضر عبادت خاله اسمت الله عمک در پاندمی 2 سال باز ما با قدر از منستگی چیز از همه بهترینش این سلامتی بوده است. برای شمایان عمری دراز، صحت سلامتی، حیاتی پرمضمون، در وقت پیری دمی پیری را دیده، در دولت پیری را دیده، فرزندان را حضور و حلاوتشان را دیده گردید. هیچ وقت از صف دوستان کم نباشید. امروز روزی خورسندی است. مادر جان مهربان عبادت خاله، من چند سال شد که همراهی عمک جان ما آینه بسته؟ چند سال شد؟ 43 سال شده است. ما بین 43 سال بعد عمکم چند بار گل هدیه کردم؟ 43 بار. هر ساله انمی گل با یک دستگلی زیبا، انعنه زیبا برای شما یک تا خرسنگ میزنیم. دستگلی زیبا از نام عمک جان عزیز مبارک باشد. مهمانان عزیز، ما باره که در خانواده نزدیک این خاندان مهمان شده بودیم. اسمت الله عمک با ما گفتند که برای زن از همه تحفه بی‌بهاترین این گل بوده است. من هر سال برای خاله جانتان دستگل هدیه میکنم. گفتن ما شوخی کرده ایستادم تا باور نکرده بودیم. من امروز شاهدی آن گشتیم که در حقیقت ابرمرد خاندان از عهده لفظشان برآمدند که حقانی 43 سال باز هر بهار هر در زادروزشان این خیلی گلدسته زیبا را هدیه میکنند. زادروزتان مبارک باشد. امروز اسمت الله عمک فرزندان عزیز گفتند که ما پدرم را دوست می‌داریم. پدر ما نانوای، دهقان، یک کسب‌های پاک و نیک را وظیفه‌دار شدند. از عهده‌اش برآمدند. از پشتی کسب پاکشان ما چنان حلال شده به وای رسیدیم. برایشان رحمت در آن خوردی، از پشتی مهنتی حلالشان فقط برای ما راه راست و نیکی را انتخاب کردند و برای ما خدمت کردند. برای ما قهرمانی دور و زمانه ما پدر ما هستند. ما میفخریم که فرزند این خیل پدر، فرزند این خیل مادر هستیم. برای پدر ما رسانید که برایم بهترین مردی پدر جان، بسد مهرم و پروردی پدر جان، مرا با مهنت و نانی حلالت کلان کردی پدر جان. به دستم هدیه میدادی با شوق، چو می گفتم چی آوردی پدر جان،
بخواهم دایما سرسبزی ای تو نبیند روی تو زردی پدر جان. هر باره که ما پگاهی ساعت 6 7 میخیزیم علاقه پدر مادری ما خستگی بودن و در این خیلی روز خدمت ما تیار بودن. نانهای گرم روی دسترخوان ما پر بود. مادری مهربانی ما نیست نانوای کسبی نیک را از عهده‌اش برآمدن. امروز که جشن مادر ما هست مادر ما تعریف کنید که الله های زیبایشان در خاطر ما هست. امروز فرزندان عزیز گفتن که یک شعر رو انتخاب کنید که هیچ جا نخوانده باشید. از شما حضور پرسیده اما شعر را برای مادری مهربان میرسانیم که امروز کافته کافته برای شما یافتیم. زندگی را داده معنا الله هایت مادرم، هم نوازش های گرم و بی‌بهایت مادرم. از فرح لبریز میگردم ز سر تا پای خود، هر گهی که بشنوم حرف و صدایت مادرم. چشمه مهر و وفا و گنج دنیای منی، هستی من جان من بادا فدایت مادرم. با دعای نیکی تو من سبز میگردم مدام، رهنمایی من بود دستی دعایت مادرم. در رضای تو بکشادم دائما از صدق دل، چون رضای حق ناففته در رضایت مادرم. مادر مهربانی من، هر بار که تیر ماه بود در خاندان ما یک درختان کلان بود که مادرم حولی میرفتم پس از نانها را پختم. آن وقتها در خاطر ما هست. مادر من زحمت و مهنت کشیده فقط باری گران زندگی را به دوش پدر نپرداخته، همراه پدرم شاه سستان شده برای ما خدمت کردند. ما تا هستی حیات در سر تاج سر کرده پدر مادر را میگردیم. امروز برایشان رسانید که پدر مادر پر و بالم شماید، تمامی بخت و اقبالم شماید. منم داراترین آدم به دنیا که آخر ثروت و مالم شماید. امروز فرزندان عزیز گفتند که در میرانپور و سمرقند ما بی‌شبهه میگوییم که از همه انسان‌های بای ما هستیم، چرا که در سر پدر مادر صحت سلامت هستند. دستا ما خالی باشد، یک قرصک زنیم با افتخارشان. زاد روز مبارک باشد. امروز روزی خرسندی است، روزی خوشبختی است. در حقیقت در روز خرسندی سخن‌های نیک را شنیدن ارزنده است. کنی مادر جانی از یک تا خوشی کده امک جان ما تبریک کنیم. کنی مرحبا. السلام علیکم. حقی وای 43 ساله وای گلهای امروز در خوشی کده تا شعرش که تبریک کنیم. السلام علیکم. خوش اومده، ناز اومده. من همین موهای حرمت کده اومده، خدا حرمت کنه شمایا. خیلی این بابای منم سر در دوران بیداد گردن، فقط روزکای نیک در گردن. بچه کم هم سرش از سنگ شود. یک تا دختره کم مسکو دای بایم ساغ رفته سلامت بیاد. رحمت سلامت باشن. اسمت الله آمک حاضر همراهی اکا جان هم صحبت شدیم. گفتم که ای پدر جان خاک پایت می شوم، وقتی پیری من عصایت می شوم. با همه دار و نداری زندگی روی حولی کفش پایت می شوم. من می فخرم که این خیل پدر دارم، این خیل در سر دعاگوی و سایبان دارم. هستیتان برای ما بخت است، گنجی بی‌بهاترین هستید شما. یک تا خوشی کنه امروز این فرزندان ما دعا میکنیم که در سری زندگی فقط از پسی راستی مانند شمایان آیله نیک را فقط از پسی خرسندی بینند. مرحبا. السلام علیکم. همه کتون با ایزاد که آماگیتون داماتون در آمد. من امروز زاد روزی منو همسرم، چون که بعد از یک هفته ما بینمون است. من میخواهم در این دو روز دنیا هیچ کس دست کم روزی بده نبیند. من میخواهم که من 43 سال شد خانه دار شده که من یک جا بسر میبریم. من حالا با شکر 5 فرزندمون هست. برای ما این سورپریز شد، در گوشه خیلی من نبود. کسی من باغبان که در این دنیا
دکتر می شود، کی پروفسور می شود، کی راننده می شود. نیکی من کسبم باغ من باغ یارتی میکنم، من با این کسبم فخر میکنم. این آیله خودم با من همچون باغبان دستری بالای چکو سرشده میگردم. فرزندان عزیز رحمت شما با من هیچ وای نکرگی بدم که خیلی باید میشود. این حیات مشکلی ها دارد، مشکلی سخت دارد. همش دیدیم، کمش هم دیدیم، مولش هم دیدیم، روزای سخت هم دیدیم که در گوشه خیال هیچ کس نبودگی روزا دیدیم. همه کتون بر رحمت. فرزندان عزیز شما بر رحمت هماتون با که سرپریز که تون ما با مادرتون که آن در گوشه خیلی من نبود. همه کتون بر رحمت کردم. رحمت سلامت باشند. ابرمرد خاندان پیری به تدبیر انا همان در افسانه‌ای که هستند باغبان نامدار خاندان برای نبیره ها آن باغ‌های زیبا را برپا میکنند و حاصلش را نبیره ها خورد کنند نیت میکنند. بگذار 120 ساله شوید، همراه خالجان عزیز، همراه عائله‌تان حیاتی خوشبختانه را بینید. حاضر فرزندان عزیز نیت کرده گفتند که ما خدا خواهد همین سال تا این بهار پدر مادر ما به زیارت کعبه الله فرستاندنیم. این دور و زمانات تین شوند، این پاندمی ها از سر ما رود و ما اینها را به زیارت کعبه الله فرستانیم. باز یک حج آشی توی کلام از ما برای امروزه پدر مادر عزیزمان. یک تا کفسک میزنیم، کتاب قرآن، آب زمزم، جای نماز، هر آن چیزی که هست برای پدر مادر آماده کردن. مرحمت، مبارک باشد. زادروز را مبارک باد میگیم. مرحمت. مبارک باشد. مبارک باشد. باز در اینجا میبینیم که اکنون این کتابی قیمت بها را احتیاط کنید. یک جای بلند بمانید و در اینجا عکس های زیباست. اما ما همه خیلی انومان هست که در روز خورسندی عکس ها رو میبینیم و در نزدشان میکشویم. حاضر میکشویم کنید سمی چپمی میبینیم کنید کشویم کنید چخیل باشد. و تا این را کشادن میخواستیم شیرینی را تیار کنند. چپا بود اصلا حتی خرسه کنیم انانه کمپانی ما هست. مبارک باشد. زادروز مبارک. حیاتتان پر از خورسندی باشد. اسمت الله آمد انامین عکس پیش کردن خاندان با آوازیان میکنیم. ما هر بار که میدیم برای فرزندان دعا میگوییم. مبارک باشد. مبارک باشد. مرحمت شیرینی را پیش شما نزدیکتر میبیاریم و از آن یک جایه نیت کردن شمها را خاموش میکنیم. بعد از آن شمهای خاموش کنیم کنی شماشا کنیم کنی خاله جان نزدیکتر ایستادن. یعنی مبارک باشد. زادروز مبارک. بعد تقسیم کنیم یک تا سوال دیگه من از رحمت جان حاضر گفتم که 43 سال باز گل هدیه میکنیم. ما باید همین 43 سال باز تارتم میبریم. امروز هوا انانه نو میکنیم. کنید مرحمت.
مبارک باشد. مبارک باشد. حاضر اسمت الله در اینجا از دامکش هم مغز شیرین میگوید نبیره های شیرین سفرهای نکشان بوده است. بابا جانش را تبریک میکنیم و جانشان کتی برحمد. السلام علیکم مهمانان عزیز. من امروز صدروزی بابایم شده استاده است. من از این وقت استفاده برده از نام همه تبریک و مبارکباد مینامم. الهی بسطا درآید و در عمر چی که در نیت دارن و عمل شود. مبارک باشد. کنه از نام فرزندان میکنیم یک جای نتخشیره کده امروز روز زادروزی شانستونی خاندان. امروز نفره که از آنها عبرت گرفته به این درجه ها رسیده. ما تبریک کنیم برحمد. اولا السلام علیکم مهمانان، پدرم، مادرم، خواهرم، دادرم، به همه شما رحمت. همچنین تشکیل کردیم با شما عمری دراز ایجای باشتون، سال باشتون، همه وقت در سری ما اول یک سایبان شویتان تا ما هستیم باشید. هیچ وقت بیغمی بیکمی تنتون درد نبیند. همه وقت سال باشید، سلامت باشید. حاضر مهمانان عزیز گفتند که اسمت الله یک دخترک ما در خارج هستند، در سفر هستند. در اینجا میخواهم تبریک گویم پدر مادر خود را ما آماده کردیم. مرحبا. گپ آیتی. گپ زنید. السلام علیکم اماتون در خوش اومده. С днем рождения. Сада Дрейли. Сок саламат Боше, Гиджой Боше. Пап, мам, я вас очень люблю. Я горжусь, что я ваша дочь. Спасибо за все. ای رحمت سلامت باشن. در اینجا باز گفتن که نبیره های کلان هستن تبریک میکنن. گفتن کنی اوناشون ما بیریم کنیم. اینها سبب تبریک کردنشان همین که نبیره ها آنا جان و بابا جان هم پنسه جمع کنن و صندوقی ما با یک تک زیاد قیمت تیار کردن گیرن. گفتن اینها از زیاد کردن اینها برابر. آنا جان بابا جان تبریک میکنیم. صد دادره رحمت کلان همه شب راستش گنده نغز میبینیم شما. من امروز بعد پایتی درجدنی آنا جانم و بابا جانم تو شدهیم. الهیم صد درویان در همین عمرشان چکی نغزیا باشد بینن همه روزای گنده هم الهیم هم خیلی گذارد. صد رحمت سلامت باشن. مرجانایتی تبریک نمیکنیم می تشکیل کننده همین بعض مرجانایتی و اکجانی عزیز بالسمایتی از آنها تبریک میکنند. مرحبا. السلام علیکم مهمانان عزیز. خوش آمدید به درگاه پدرجان و مادرجان عزیز من. پدرجان آنا جان صد دروی همیشه روزه گنده هم خیشه همیشه باشه بخشه من دیگر کفای گنده زرد باشم کاره گنده خواهد باشم. حضور میپرسم. رحمت مبارک باشد. بالسمایتی را تبریک کنیم. مرحبا. السلام علیکم. هم یکاتون خوش اومده.
من امروز ما 20 سالگی امگوام در سالگی بیمنامه نشانه کسی با یک بار خوش اومده هم یک کتو بیلایم صد دادرم سری هم یک کمده ساق سلامت سری لیواراش مده سری بچه کش مده ایلایم صد دادرم گردم همین بیه هم ما میتونستگی نمیتونستگی و تبریک رحمت سلامت باشد. اکنون میبینیم که اگر از زنها عذر میخواهیم که پیش مایان را گفتیم مانوان عزیز مادران فقط شنویدن و ندیدن در اینجا شفا شد. خدا خواهد به روز بعد همون آینه های نیروگین رو میبرویم و باز میبینیم باز یک تا نیت های نیک رو میشنویم. الان پیش که خانجانی ما نشستن در روز خرسندیشان ما همراه شده بودیم تبریک کرده بودن خودی همون اسمت الله تبریک کرده بودن باز همین بلندیت رو درست میکنیم. مرحبا Assalomu alaykum, mehmonlar ikromi, xush omadinglar. Mana ro'zi tavakkudi. Xudodarisam Ismatillo. Alsunam mana ibodatoz. Imroz ro'zi xursandi. Man har kuni inoba. Sihat salomati, yakmash avvalash qadamzor va salomati darkor. Amin diyatashon sog' salomat sari bachcha ko'rshon bagardan. Faqat yo'ftagorshon ro'zako'y megli bachchoshon baravad. Amin diyatashon ham sad badaron qirshqa qari kada piru badavlat shуда sari bachcha ko'rshon ba hasoy piru shуда gardan. Iloyikam amin bachchoshona orzush binan to'y tomosha binan ham moshon amin ro'zako'y meg va anam qilishnem galashida. شمونم هم میکنم شما دیتون خواندگی همین بلا قضا هم میکش درش شود الهی کم پیش آید پروردگار هم موتنا خاندانتون با تینجی امانی سیری پولی شود هم میکنه بچه کتونه الله تعالی از فما حقش نگاه داره الهی کم هم موتون صاف گردتون را کوی دور با دشتگی کویم صاف سلامت گردد فقط یافتگارشون رضوی ناز برود من اسمت الله بچه کشم هم موشم جدا بچه کوی خوب هم خیلی آرزو حواسمند هم میکشم مهنتی دویم هم موشم همین ساق گردن سلامت گردن دختراشم هم موشم جدا دخترای عجایب نقص هم موشم مهنتی هم میکشم ساق باشیتون من انجشتگی هم میکشتون شمونم ساق سلامت گردتون سری بچه کتون با من شمونم خوب عمده خدمت کسیتون بچه کم شمون بهم رحمتی کلون شمون با اومد خوراکتون با استیکتون با در اومد فقط همین بابوچه چیده همین رزوی نقص بس حرف کده انم خود گردتون شما خوشتن باشتون همین مونم خوشتن میگرده رحمتی کلون همونتون با ساهم بیتون ساخ سلامت ریتون رحمت تبریک کنه؟ یادم بکیه شو اومده هم میکاتون نری دیدن تاجی سر من امروز روزی خرسندی هم کلاسم اسمت خواروسم عبادت من اینها را به این روزی زادروزشان تبریک و مبارکباد میکنم صحت سلامتی عمری دراز رزق فراز حضور بلای چک خواه بینم وای صد در درایند یک خوشونم بچه کاش در رحمت به همین کارکای کدگیشون شما ها دم اومده یک کاتون در رحمتی کلون ساق اومده سلامت رهید السلام علیکم مهمونای عزیز خوش اومده به درگاه یک من امروز هم اکم هم ینگم و باید روزی زادروزشون تبریک میکنم همه وقت هر دیوشون یک جای خوشه قلمیش کردن
باز خستانگیتون هم یک تا بوکت بیارم السلام علیکم پدرجان های عزیز حضور ناراحت کرده باشیم. امروز ما برای تبریک کردن پدر عزیز اسمت الله امک آمدیم. در خانوادانشان مهمان شدیم. در خانواده امکجان عزیز مهمان شده بودیم. در آنجا ما مهمان شدیم. اسمت الله امک تبریک کرده، بسیار هم زیبا گذرانده بودند. حاضر شما قرضدار وقتی خوشی کرده برادری خود را تبریک میکنیم. پس از آن از دیگرها میشنویم. مرحبا وقتی دراز کنیم. السلام علیکم مهمانان عزیز. من این دادر خانم با این روزش تبریکم برآورد نموده و این عمری دراز است که فراز سر بالای چه خوشبخت صاحب سلامت گشتگیش رو امیدوارم. زمان میگفته که من میرم صد بدرو خدا عمری دراز صحت و تبریک میکنه جواب دراز کنیم. کلان سلام رو خوب السلام علیکم مهمانان عزیز شما من این پاچه گفتم خیلی خطر مایلی پاچه آدم نازکی من اروغا کلام کرد همه قطر پالون بچه هاست ما اون میخواهیم که همین اسمت 120 مدراده ما اون همراه شده گرده به هیچ که اونجا رو آزارش نباشد کسی رو بر کسی کارش نباشد. تبریک کنیم. خوش رحمان. اگر کسی که خواهد رقصیدن البته با بیرون تکلیف میکنیم. همراهی امروزه صاحب جشن شروع کردم به رقصیم خورسندی میکنیم. بعضی امروزه رو دوام میدیم. کمی رفتیم.
کسی فلک باشینه میرو دوران وارسنه کسی صدام کرشنه گوار شهو آبستم کسی خیمن آوزیم آبایی تا دورسم Oh,
باز یک روزی غم و شادی گذشت. در تلاش قسمت و ناموس و نام تاریخ بزرگ نوشته است. عزیزان، این بودن یک لحظه خرسندی که فرزندان عزیز با یک مهنت حلال خود برای پدر مادر تحفه‌های ارزنده و زیبنده را آماده کردند و دل آنها را شاد کردند. هر بار میگوییم که شاد کردن دل به زیارت کعبه الله برابر است. امروز ما همراهی شمایان به زیارت کعبه الله رفتیم. امید می‌بخشیم برای مهمانداری رحمت سلامت باشند. شما زلفت خم زده قاشات قلم زده قاشات قلم زده عاشق خشرو شده روی دلم غم زده روی دلم غم زده زلفت خم زده قاشات قلم زده قاشات قلم زده عاشق خشرو شده روی دلم غم زده روی دلم غم زده قاشات قلم زده زلفت خم زده قاشات قلم زده زلفت خم زده
افتاده